شرمندم زهرا، اما این ازدواج واقعی نیست. صرفاً یه جور قرار داده. دل من اصلاً به این ازدواج راضی نبود و این رابطه قرار نیست به جایی برسه. پس چرا با من ازدواج کردی؟ من تو زندگیم کارهای زیادی کردم که باب میل خودم نبوده، ولی به خاطر بابا انجامشون دادم. اینم یکی دیگه شونه. به خاطر فشارهای بابا مجبور شدم. بهت که گفته بودم به این خواستگاری باید جواب رد میدادی، ولی تو گوشت بدهکار نبود. اگه به حرفم گوش میدادی الان اینطور خجالت زده نمیشدی. ببین زهرا، من یه نفر دیگر رو دوست دارم. واقعیت اینه. چقدر راحت تونستی این حرفا رو به زبون بیاری که عاشق یه نفر دیگه ای. به این فکر کردی که داری چه حرفایی رو به یه دختر، اونم تو شب اول ازدواجش میزنی؟ خودتو بذار جای من. شاید رنجی که دارم تحمل میکنم و درک کنی. من تو کل زندگیم فقط 3 مرد رو شناختم. اولیش پدرم بود، دومی عمو جان که منو بزرگ کرد و شوهرم داد. شوهری که نمیخواد منو بپذیره. من کجا رو دارم برم؟